بیا اینور ببینم. داشتم قاب میبستم، خوب نیست؟ نه الان خوب شد. برو سر جات. خب من الان اینجا وایسادم. کنم یه ذره باید بری عقب‌تر. نه همونجا خوب بود، برگرد سر جات. ناصر اینجا جلوم وایساده بود، البته دستام باز بود، فاصلمون کم بود، صاف داشت تو چشام نگاه میکرد، فکر کنم میخواست عصبانیم کنه. تو هم عصبانی شدی؟ آروم بودم اون موقع، قرص خورده بودم. قرص چی؟ این آرام بخشا. خب بعدش رو بگو. ناصر شروع کرد حرف زدن، بعد تا من میومدم حرف بزنم نمیذاشت، با دستش جلوی دهنمو گرفته بود. اینجا عصبانی شدی؟ نه هنوز به اونجا نرسیدیم. خب تندش کن دیگه. دستشو بعد گذاشت رو صورتم. دستتو بذار رو صورتش. همینطوری؟ محکم‌تر گرفته بود. محکم‌تر بگی. خوبه؟ آره. خب آروم. چته حیوان؟ سوال پرسید، خواستم جواب بدم. جواب بده. تو دخالت نکن. چشم. وقتی اونجوری جلو دهنمو گرفته نمیتونستم بقیه‌شو بگم. تو هم آرومتر بگیر دیگه. آقا آرومتر بگیرم، این میگه باید محکم بگیری. وقتی آقا سوال میپرسه یکم شل کن بتونم بقیه‌شو بنالم. خب حالا برو ادامه‌شو بنال. دستش رو صورتم بود. کی؟ ناصر. برم الان آقا. بعد همینجوری که دستش رو صورتم بود منم هولات برد عقب. مقاومت نکردی؟ تو یه لحظه اتفاق افتاد. هولش بده ببینم. همینطوری بود؟ فاصلم با دیوار کمتر بود. چقدر بود؟ یه متر شاید یا 70 سانتی. متر داشتی اون موقع؟ نه پاگرد کوچیک بود واسه همین یادم مونده. خب یه دقیقه وایسا. یه تیکه رو دوباره برید. گفتی ناصر هولت میده تو هم میخوری به دیوار؟ آره؟ کمرم میخوره به دیوار با سرم. چی داره میگه باز؟ گیریم و محکم کمرمو کوبید به دیوار، با انگشتاش هم انگار داشت صورتمو چنگ میگرفت. صدرا محکم بکوبش به دیوار. حیوان خودتی. چتونه؟ من به ناصر گفتم. خب بعد ناصر چی گفت وقتی بهش گفتی حیوان؟ گفت حیوان جد آبادته. کجا گفت؟ یه لحظه بود که گلاویز شدیم کنج دیوار. برم آقا. حیوان جد آقا. یه لحظه میشه دستمو باز کنید؟ این نمیتونم توضیح بدم اینجوری. دستبندشو باز کن. باز کن. آقا باز کن. حاضری الان؟ برید. چشم. حیوان جد آقا حروم. اینجا بهم نمیگه حروم بابا زاده. پس کجا میگه حروم زاده؟ وقتی گردنشو میگیرم بهم میگه حروم زاده. ببینم درست فهمیدم. بیا اینور. ناصر میکوبتت به دیوار، تو بهش میگی حیوان، وقتی عصبانی میشه میاد سمتت میگه حیوان جد آبادته، با هم درگیر میشه، گردنشو میگیری، اون زیر بهت میگه حرومزاده. آره؟ خب بریم گردنشو بگیر. من بگیرم یا این آقا؟ تو باید گردنشو بگیری. خدا آقا دیر شد، گردنشو بگیر. اینجا بهم گفت حروم زاده. بگو حروم زاده. خب بعدش دستمو محکم دور گردنش گرفته بودم، یه جوری که داشت زور میزد دستمو باز کنه ولی زورش نمیرسید. بعد تو چی گفتی وقتی گفت بهت حرومزاده؟ بعد با دندونش بازومو گاز میگرفت. گاز بگیر. واقعی آقا؟ نه آقا جان مثلا کاپشن تنم بود، زیرش هم پلیور پوشیده بودم، بعد همینجوری که داشت بازومو گاز میگرفت منم بیشتر گردنشو فشار دادم. بیشتر الان گردنشو فشار بدی. تو هم گاز بگیر. همینجا بود صدا زنگ در اومد. سر و صداتون مگه زیاد بود؟ نه نمیدونم کی بود، هر کی بود چند بار زنگ زد بعد خودش رفت. حالا آشیه نرو، ادامه‌ش رو بگیر. بعدش با آرنجش محکم زد وسط کن که بعد ولش کردی. آره چشام سیاهی رفت، همونو افتادم رو زمین. دوتا لگد زد تو ساق پام، اینجا دوتا فوش ننم بهم میده.
مادر فلان خواهر فلان. دوتاش فوش مادر. چه فرقی میکنه؟ فرق میکنه. همینو بگو. چشو بزن. مادر فلان مادر فلان. بعد میره سمت در واحد. قبلا گفتی در رو هول میده میره تو، یعنی در بسته بوده. دقیق یادم نیست، ولی باید دقیق بگی. فکر کنم در بسته بود. فکر کنم نه، دقیق بگو. در بسته بود، در رو هول میده میره تو. اگه در بسته باشه مگه به این راحتی باز میشه که هول بده بره تو؟ زبونه در خراب بود، واسه همین همیشه قفلش میکردم از پشت. قبول. میره تو چی کار میکنی؟ صدای در پایین. در پایین یعنی چی؟ در کوچه. در کوچه رو ولش کن، خود ماجرا رو بگو. از جام بلند میشم، لباسامو میتکونم، میرم سمت واحد، میرم تو، نمیبینمش، نمیدونم کجا رفته کجاست. از همون دم در جارختی رو از دیوار میکنم. چه جور جارختی؟ از این جنگکی آهنی ها. خب اونو برای چی کندی؟ تا از خودم دفاع کنم. چیز دیگه ای نبود؟ چوبی، چماقی، چیزی؟ نه هیچی نبود، داشتم میرفتم. خب ولش کن، اصلا نمیخواد بری تو. چی؟ همینجا بمون، تو نرو. اگه تو نرم چجوری جارختی رو بردارم؟ جارختی مهمه؟ هرچی شما بگی. ادامه‌ش رو بگو. بعدش بقیه ماجرا توی خونه اتفاق افتاد آخه. همونو بچین بیرون. تو پاگرد؟ اشکالی داره؟ هرچی شما بگی. مگه مسلح نیستی اینجا؟ نه. خب مسلح باش. بعد قاعدتا اون باید بیاد بیرون. بیا بیرون. بله آقا. خب تو میای بیرون، در رو آهسته باز میکنی، احمد رو نگاه میکنی که تازه داره خودش رو جمع میکنه. بگو. من دارم خودم رو جمع میکنم که یهو در رو باز میکنه میاد بیرون. در رو آهسته باز میکنه. من داشتم خودم رو جمع میکردم که یهو در رو باز کرد اومد بیرون. در رو آهسته باز کرد دیگه. من داشتم خودم رو جمع میکردم که در رو آهسته باز کرد اومد بیرون. اومد بیرون تو پاگرد. تو پاگرد. دقیق بگو. من داشتم خودم رو جمع میکردم که در رو باز کرد آهسته اومد بیرون تو پاگرد. خب دوباره صدای زنگ در میاد. زنگ در نیاد. مهمه اون. ولش کن. کسی بالا نیاد، صدای زنگم نیاد. پس چی بشه؟ از من میپرسی؟ چشم. الان ادامهش رو بگو. ده بگو دیگه. مگه تو درگیر نمیشدید؟ طول میکشید درگیر شدنمون تو خونه. حالا همونو بیرون تو پاگرد درگیر بشید. چشم. خب ادامه. بعدش اسلحه‌مو در آورد. اسلحه رو چرا در آورد؟ چاقو دستش بود. چاقوی چی؟ کار داشت آشپزخونه. یه لحظه وایسا. چیکار کنیم آقا؟ اصلا به پاگرد طبقه دوم نرسید. چاقو رو هم بنده کنار. پس چی شد؟ توی واحدم نمیرید. متوجه شدی؟ بله آقا. همون همکف جلوی پاگرد درگیر میشه. و قاعدتا اینجا وقتی فوش مادر میده من باید اسلحه‌مو در بیارم. اسلحه رو برای چی در بیاری؟ که نتونه بره داخل واحد دیگه، وگرنه میره در رو باز میکنه میره تو. خب اینجا تو اسلحه رو در میاری. بگو. اسلحه رو در آورد. نه بیفت. یه دوتا لگده بهش بزن. چشم. زود باش. بیافت. زودتر. نه احمد، وایسا دوتا فوش مادر رو بده. میگم اون کنسله. نه
بگو مادر فلان مادر فلان. چشم. مادر فلان مادر فلان. خب بعد میتونم اینجا برم بالا سرش. اصلا به نظرم تو اینجا اسلحه نداشته باش. یعنی چی؟ یعنی همین. چجوری بزنمش؟ جلوتر یه فکری براش میکنی. این من اصلا نداشته باشم؟ نه آقا من میگم ناصر میتونه اسلحه رو داشته باشه. اسلحه رو بده به صدرا. بعدش چی میشه؟ آقا به نظرم زمانی که من فوش مادر رو میدم اسلحه میکشم. میشه. بریمش آقا. مادر فلان مادر فلان. چرا نمیمیری؟ یعنی چی؟ ترمیناتوری؟ من متوجه نمیشم آقا. وقتی به شلیک میکنن بمیر. سخته. بگو شلیک کن. چشم. مادر فلان مادر فلان. ولی آقا من اونو زدم. خب تو چرا زدیش؟ درگیر شدی. خب فرض کن اون تو رو زد. اینجوری همه چی میریزه به هم. خب تو مگه واقعا اونو کشتی؟ الان مگه نمردی؟ کی؟ الان مگه ناصر بهت شلیک نکرد؟ صدرا؟ ناصر. ببخشید. مرده حرف میزنه؟ خب چی میگی حالا؟ او یارو من میگم من ناصر رو کشتم. خب منم میگم تو واقعا مگه ناصر رو کشتی؟ پس چرا داری اعتراف میکنی؟ چون شما ازم خواستید. اگه ناصر رو نکشی پس اون چطوری مرده؟ اتفاق بود آقا، اتفاق افتاد. ولی اتفاق افتاد، درسته؟ درسته. پس چی میگی؟ هرچی شما بگی همون کارو میکنم. به نظرم تو باید بمیری. اینجوری همه چیز عادی تر میشه. عادی نمیشه آقا، پیچیده میشه. پیچیده چی میشه؟ جمع میشه، ماجرا میره پی کارش. نمیگید من باید بمیرم؟ تو بمیری بهتره تا این بمیره. یا اصلا هر دوتون بمیرید. خب اون که الان مرده اونو چی کار کنی؟ تو میدونی اون مرده؟ نمرده؟ باید جواب پس بدم؟ نه آقا ببخشید. پاگرد طبقه دوم و فوش ننه و جارختی و آشپزخونه مگه اصلا وجود داره سرش غیرتی میشی؟ نه وجود نداره. حق با شماست. الان این ناصره؟ نه کیه پس؟ صدراست دیگه آقا. ناصر. بله آقا. شنیدی؟ بله آقا. صدر آماده ای؟ بله آقا. تو احمدی؟ هرچی شما بگی. خب پس بریم ادامه‌شو. اسلحه‌تو بده به احمد. همون فرمون قبلو میره. تره. از همون بعد پاگرد هول دادن و درگیری و جر و بحث و فوش ننه و احمد اسلحه میکشه. من آدم آقا. زنده شد. بزنم تو پاش؟ نه بزن تو سرش یا بزن تو سینش. آقا اینجوری ناصر میمیره. آره خوبه دیگه، زودتر تموم میشه. بعدش که گفتید منم باید بمیرم چی؟ بعدش یکی میتونه بیاد تو رو بکشه دیگه. البته بعد از اینکه ناصر کشته میشه. بعد از اینکه شلیک میکنی به سینش ناصر میفته میمیره. خب کی منو بکشه؟ خودت. خودم؟ آره دیگه، حرفیه.
نمیشه شما منو بکشین؟ کار من اینه؟ خودم میکشم. میبینی مرده، میترسی، بسته رو بر میداری میکنی تو دهنت، یه تیر به سمت بالا میزنی و تمام. گوله نداره توش که آقا. داره دیگه. خب آماده شید، میریم از اون لحظه‌ای که روبروی هم بودید. من اینجا وایستادم که یهو شروع کرد به حرف زدن. عصبی شدی؟ نه، آرام بخش خورده بودم. دستشو گذاشت رو صورتم، هلم داد، منو کوبید تو دیوار. حروم زاده. اینجا اون ضربه به پا چشام سیاهی میره، همونو میافتم رو زمین. ناصر اینجا وایستاده میخواد بره. اسلحه میکشم. ناصر میترسه، قفل میکنه. احمد شلیک میکنه. درست. ناصر میمیره. احمد آروم اسلحه رو میذاره توی دهنش.